طرز تهیه آب جوش با کوره القایی. این کوره القایی 24 ولت 55 آمپره. عرضم به خدمتتون که خنک کنندش فن پرایده و اینم مدارشه که توضیح دادنش زیاد حوصله سر بده. اینم با خازناش بانک خازنی، اینم پلتیره، اینم که مخزنا. حالا ما میخوایم آب جوش تهیه بکنیم دوستان برای آشپزی و استفاده روزمره. ابتدا قاشق رو درون لیوان گذاشته و سپس بعد از چند ثانیه مقدار آب جوش بستگی به خودتون داره که چقدر دوست دارین جوش بشه، خیلی جوش بشه یا کم جوش بشه، قلقل بجوشه یا نه قلقل نجوشه. خب فکر کنم الان دیگه میزانش کافیه. بله اینم در میاریم. آب جوش ما حاضره. یه بار دیگه یه ذره داغ‌تر کنیم حالا ما که اومدیم اینجا. بله خب لیپتون بیار که یه چایی بذاریم به بدن.